اما زیب و زینت دادن مسجدها، نقش و نگار، نوشتجات زیاد، اینا از علامت‌های قیامت است. کوشش کنید در داخل مسجد یگان نقش و نگار نکنید، علل خصوص نوشتجات. بعضی مسجدها پر قرآن نوشتیان در دیوال، 30 پاره قرآن در تمام دیوالو با گنج نوشتیان. این هم مبلغی کلان صرف میشد، معده کاری هست. تمام قرآن در دیوال مسجد نوشتن. دویمش قرآن برای دیوال ها نیست، قرآن برای قرائت و فهمیدن و عمل کردن و طبق آن حکم کردن است. در دیوال و نوشتن که شما فایده نمیتید، بلکه نقش و نگار در مسجد ها، نوشتجات ها در داخل مسجد نوشتن منع است. ما در مسجد ما یک آیت نوشتگی هستیم، همون هم در کوچه مسجد، در بالای دروازه مسجد از طرف کوچه، حتی در صحن مسجد هم یک کلمه ننوشتیم: ان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا. سوره جن آیت 18. در بالای دروازه مسجد نوشتیم که مسجدها از آن الله است، در این مسجدها فقط اطاعت از الله کرده شود و به الله تعالی کسی چیزی را شریک آورده نشود، فقط حکم الله رسانیده شود. به همین معنا تا اینکه تمام آنهایی که امام هستند بودند باقی میمانند و مسجد که تا روز قیامت هست، باید به این آیات عمل کنند. اما در داخل مسجد نوشتجات درست نیست. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه که از علامت های قیامت مسجدها زیب و زینت داده میشد، فسان کرده میشد، لیکن در درونش عبادت کننده نیست. ببینید مسجدهای خوشرو هست، آدم نیست. در اینترنت یک مسجد مانده بودن در افریقا، یک غش دارد، غشت خام کتی، یک قطار غش چیندیان با جای محراب است. اگر دیده باشید مردم محله اومدن اونجا نماز میخواندن، نه بالا دارد، نه دیوال دارد، نه شیفت دارد، هیچی ندارد، با ماشین ها موندگی مردم اومده نماز خانه میرفت. یک مسجدایی که از خس و خاشاک است. اون مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم عبارت از خشت خام و از شاخی درخت خرما بود، لیکن آباد بود. آبادی معنوی رقم 1 می ایستد، ولی آبادی مادی عمارتش بلند باشد، قد و قامت داشته باشد، مسجد تازه آزاده باشد، خوب است. لیکن نقش و نگار و زیب و زینت های از حد زیاد و این چیزا علامت های قیامت است. این کارا لازم نیست.